یکی دیگه از کارامون با یه لوله پلیکا دکمه فشاری یه موتور 775 تونستیم یه دستگاه سنگ قوی هم تقریبا قوی درست کنیم. تازه بعد یه دونه هم لوله گذاشتیم به عنوان دستش. حالا خیلی ها گفتیم دوست دارم مثلا شاید اینجوری بگیرن، خیلی دوست دارم با دسته بگیرن. حالا گذاشتم که حالا خیلی دوست دارن اینجوری بگیرن، خیلی دوست دارن با دسته بگیرن. اینو جوری گذاشتم که خاصی در میاره نخواستی در نمیاره. الان بریم رو اندازش کنیم. دستش میبینید بدون برقه؟ بله، با باتری 12 ولت کار میکنه. الان من یه 12 ولت 5 آمپر زدم، خودتون قدرتشون رو ببینید. حالا دیگه فکر کنید 12 ولت 60 آمپر بهش وارد کنی یا 40 آمپر. حالا الان فعلا این مداربردی در آوردیم، وگرنه تمیزترش کنیم، مثلا یه سری براش میذاریم که اینجوری دیگه نباشه. خب اینم از این اتصالش رو وارد کنیم خودتون ببینید. حالا